دلم گرفت و گفتم گناه کودکان چیست؟ چرا درون دلها دگر عطوفتی نیست؟ نگاه کودکانی که بی پدر نشستند، صدای ظالمانی که جای حق نشستند. زنی بدون همسر کنار غصه هایش، کسی بدون مادر بیاد قصه هایش. تمام صحنه ها را کنار هم نشاندم، فقط لبان خود را به روی هم فشاندم. درخت زندگی مرد، هوا هوای مرگ است. جوانه ها شکستند، صدای خشک برگ است. تحمل فلک هم به سر رسیده امروز، خزان مسلمین است فغان و آه از این سو. دلم گرفت و گفتم گناه کودکان چیست؟ چرا درون دلها دگر عطوفتی نیست؟ نگاه کودکانی که بی پدر نشستند، صدای ظالمانی که جای حق نشستند. حقوق بی بشر کو که حال مسلمین را ببیند و بجوید جواب عالمین را. به جز دعا گزاری دگر نمانده کاری، خدای آه مظلوم رسد به داد و یاری. پرنده ابابیل برون بیا ز لانه، که ابره گرفته تمام مرز و خانه. دلم گرفت و گفتم گناه کودکان چیست؟ چرا درون دلها دگر عطوفتی نیست؟ نگاه کودکانی که بی پدر نشستند، صدای ظالمانی که جای حق نشستند.